بگویید، بپرسید، ما منتظریم. من چگونه با کسی محاجه کنم که بر من از کتابی دلیل می آورد که من اون را منکرم و از پیامبری می گوید که من به او نگرویدم؟ ای بزرگ نصرانی، من اگر دلیل و حجت از انجیل بیاورم تو را کفایت می کند؟ آیا من می توانم انجیل را منکر شوم؟ پس لطفی کن و صبور باش تا به وقتش با هم سخن بگوییم و دلیل و منطق یکدیگر را بشنویم. من بپرسم یا شما سوال میکنید؟ من سوال میکنم. چگونه نبوت محمد را اثبات میکنید؟ ای عالم یهود، موسی ابن عمران، عیسی ابن مریم و داوود پیامبر که سلام خداوند بر آنها باد به نبوت او آگاهی دادند. گفته موسی ابن عمران را ثابت کنید. آیا قبول داری که موسی علیه السلام به بنی اسرائیل سفارش کرد و گفت پیامبری از برادران شما خواهد آمد، او را تصدیق کنید و اطاعت نمایید؟ آری. حال اگر خویشاوندی بین یعقوب و اسماعیل و رابطه آن دو را از طرف ابراهیم میدانی، آیا قبول داری که بنی اسرائیل برادرانی غیر از فرزندان اسماعیل نداشتند؟ آری. آیا از نظر شما این مطلب صحیح نیست؟ چرا صحیح است، ولی دوست دارم صحت آن را از تورات برایم ثابت کنی. آیا منکر این مطلب هستی که تورات به شما میگوید نور از کوه طور سینا آمد، از کوه سایر بر ما درخشید و از کوه فاران بر ما آشکار گردید؟ با این کلمات آشنا هستم، ولی تفسیرشان را نمیدانم. تو عالم‌تر از آن هستی که ندانی. جمله نور از کوه طور سینا آمد اشاره به وحی خداوند است که در کوه طور سینا بر موسی نازل کرد. جمله از کوه سایر بر ما درخشید اشاره به کوهی است که خداوند در آن بر عیسی ابن مریم وحی نمود. و جمله از کوه فاران بر ما آشکار گردید اشاره به کوهی از کوههای مکه است که فاصله‌اش تا مکه 1 روز است. و شعیای پیامبر طبق گفته شما و دوستانتان گفته است 2 سوار می‌بینم که زمین بر ایشان می‌درخشد. یکی از آن 2 سوار بر درازگوشی است و دیگری سوار بر شتر. آن 2 سوار کیستند؟ نمیدانم. آن که بر درازگوشی سوار است عیسی علیه السلام است و شتر سوار محمد علیه السلام. آیا این مطلب تورات را منکری؟ نه، انکار نمی کنم. درباره نبوت عیسی و کتابش چه عقیده‌ای داری؟ من به نبوت عیسی علیه السلام و کتابش و آنچه امتش را بدان بشارت داده و حواریون نیز آن را پذیرفتند ایمان دارم و از هر کس و هر عقیده و مسلکی که چنین بشارتی را منکر شود و نبوت محمد علیه السلام را انکار نماید براءت می‌جویم. مگر هر حکمی نیاز به 2 شاهد عادل ندارد؟ چرا؟ پس به عنوان گواه 2 شاهد عادل از غیر از همپیشان خود که مسیحیت آنان را قبول داشته باشد به من معرفی کنید. بگو بدانم گواه عادل از نظر تو کیست؟ مثلا آیا سخنان مردی را که نزد مسیح علیه السلام صاحب مقام و منزلتی بوده به عنوان بیانه و دلیل میپذیری و چون این شخصی را گواه عادل میدانی؟ این شخص عادل کیست؟ فرض کن از یوحنا اسم ببرم. یوحنا دیلمی، محبوب ترین شخص نزد مسیح را نام میبری. آیا این سخن از یوحنا نیست
که مسیح مرا به دین مردی عرب آگاه کرد و مژده داد که بعد از او خواهد آمد و من این خبر را به حواریون رساندم و ایشان نیز بر او و اهل بیت و جانشینانش درود و تحیت فرستادند. بلی، یوحنا از قول حضرت مسیح نبوت مردی را مژده داده و نیز به اهل بیت و وصی او نیز بشارت داده. خب پس دیگر منتظر چه هستید؟ اگر مطلبی از انجیل برایم روشن شود انکار نمی کنم. مگر آنچه از قول یوحنا گفتن به نقل از انجیل نبود؟ شاید گمان میکنی که انجیل را نخواندم و سخنی از سر اتفاق از زبان دیگران به گوشم رسیده است. حال اجازه بده من سوالی بکنم. چرا شما عیسی را نعوذ بالله پسر خدا میدانید و مقام و مرتبه ربوبیت برای او قائلید؟ چون هر کس مرده را زنده کند خداست و شایسته پرستش. یسوع نیز همین کارها را میکرد. بر روی آب راه میرفت، مرده زنده میکرد، نابینا و مبتلا به پیسی را شفا میداد، ولی امتش او را نه پسر خدا دانستند و نه پرستیدند. حزقیل پیامبر نیز مرده ها را زنده میکرد. 35,000 نفر را بعد از گذشت 60 سال از مرگشان زنده نمود. مطالب مربوط به این عده از جوانان بنی اسرائیل در تورات آمده است. شما که عیسی را پسر خدا می‌دانید، باید یسوع و حزقیل را نیز پسر خدا بدانید.